اگه دوست دارین که یه جاکارتی زیبا و کاربردی رو خودتون ببافین و در عین حال چند تا تکنیک بافتنی رو یاد بگیرین، حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشین. امروز میخوایم با هم با نخ رافیا یه جاکارتی خیلی قشنگ و کاربردی ببافیم و از بافتمون لذت ببریم. حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشین، چون میخوام بهتون یاد بدم که به چه صورتی مگنت رو روی بافت وصل کنید که پایه ها از قسمت پشت کار خیلی مشخص نباشه. برای بافت این جاکارتی ما باید 20 تا زنجیره بزنیم. نکته که همین ابتدای آموزش بهتون بگم اینه که پایه هایی که ما میبافیم باید فرد باشه. شما اگر بخواین رو برای کیف پول ببافین، خب قطعا باید تعداد زنجیره ها رو بیشتر بزنید و حتما باید فرد باشه. یعنی پایه هایی که ما روشون بافت میزنیم باید فرد باشه. توی قلاب بافی ما هر تعداد زنجیره که داریم به اضافه یک زنجیره اضافه تر میکنیم. من الان 20 تا زنجیره زدم. آخرین زنجیره که بافته نمیشه، روی 19 تا زنجیره‌ای که دارم بافت پایه کوتاه میبافم. بافت ما به صورت پایه کوتاه و رفت و برگشت بافته میشه. خب ما رج اول روی زنجیره های شروع کار یه دونه بافت پایه کوتاه میبافیم به این صورت. خب من روی تمام زنجیره ها بافت پایه کوتاه بافتم. آخرین پایه رو که ما بافتیم یک زنجیره میزنیم، کار رو به این صورت برمیگردونیم. گفتم بافت به صورت رفت و برگشت هست. ما الان میخوایم رج برگشت رو ببافیم. خب این زنجیره رو که روش بافت نمیزنیم، یعنی به خاطر برگشت روی بافت هست. دوباره شروع میکنیم از اینجا، قلاب رو زیر این درشته نخ میبریم و به صورت بافت پایه کوتاه روی پایه کوتاهای رج قبل رو دوباره بافت میزنیم. بافت بدنه کیف ما به همین صورته، یعنی بافت پایه کوتاه و رفت و برگشت. حالا درب کیفمون هست که طرح داره که در ادامه آموزش بهتون میگم. ببینید به این صورت. آخرین پایه رو که بافتیم دوباره یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم و دوباره شروع میکنیم روی پایه کوتاهای رج قبل رو بافت پایه کوتاه میبافیم. حواستون باشه که این زنجیره رو نمیتونیم روش بافت بزنیم. گفتم زنجیره به خاطر برگشت روی کار هست. دوباره از این طرف شروع میکنیم روی پایه هامون رو به این صورت میبافیم. گفتم این میشه بافت بدنه کیف ما که به صورت رفت و برگشت با بافت پایه کوتاه تکمیل میشه. خب حالا برای بافت درب کیف که مدل دار هست ما 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. کار رو برمیگردونیم. اینجا رو دقت کنید. ببینید اینجا این خونه مربوط به این 3 زنجیره هست. ما کاری به این خونه نداریم. خب 2 تا خونه بعدیش رو هم رها میکنیم، نمیبافیم، میایم روی این خونه. یعنی از اینجا که مربوط به این 3 پایه هست شما بخواید حساب کنین، این 3 زنجیره 1 2 3 تا خونه رو نمیبافیم، روی پایه 4م 3 تا پایه بلند کنار هم میزنیم. 1 2 و این هم 3. یه پشت قلاب میدیم. از قسمت پایین 1 2 تا خونه رو رها میکنیم، نمیبافیم، روی پایه 3م دوباره 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. 2 3. دوباره یه پشت قلاب میدیم، 2 تا خونه رو رها میکنیم، نمیبافیم، روی پایه 3م این بافت رو ما تکرار میکنیم. ببینید من تا اینجا بافتم، 5 تا طرح گل بافتم. الان ما 3 تا پایه از این انتها داریم. 2 تا خونه رو رها میکنیم، روی آخرین پایه 1 پایه بلند میبافیم. ببینید یعنی بافت ما به این صورت میشه 1 پایه بلند، 2 تا خونه رها میکنیم، روی پایه 3م 3 تا پایه بلند، 2 تا خونه رها، روی پایه 3م 3 تا پایه بلند. انتهای کار هم باید قرینه ابتدای کار بشه. خب حالا ما چون شروع رج بوده 3 تا زنجیره زدیم که 1 پایه بلند حساب میشه. انتهای رج ما پایه بلندمون رو کامل میبافیم. 2 تا خونه رو من رها میکنم، میام روی خونه آخر یه دونه بافت پایه بلند میبافم به این صورت. ببینید این رج به این صورت بافته میشه. خب برای رج بعد یه دونه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، روی زنجیره رو که نمیتونیم بافت بزنیم، روی پایه بلند رج قبلمون یه دونه پایه کوتاه میبافیم.
بافت در به این صورته که یک رج به صورت بافت پای بلند هست، یعنی این تر هست، رج رفت. رج برگشت که به این سمت بافته میشه، به سمت چپ، ما پای کوتاه میزنیم. خب حالا پای کوتاهمون چند تا پای کوتاه بعد مدل بافته میشه. حالا ما روی پای بلند رو یه دونه پای کوتاه میزنیم. روی این 3 تا پای بلند رج قبلمون رو یکی یه دونه بافت پای کوتاه میزنیم، بعد مدل رو شروع میکنیم. 1 2 3. برای بافت مدل دقت کنید، من میام 2 تا پای کوتاه از رج قبل ما اینجا جا انداخته بودیم دیگه، نمی بافتیم. میام روی پای کوتاه دومم، ببینید یک مقدار نخ رو بکشید آزاد بشه. میام روی پای کوتاه دوم قلاب رو وارد این پایه میکنم به این صورت. نخ رو ببینید جلوی قلاب گیر میدم و از داخل این خونه میکشم به سمت بالا به این صورت. نخ رو بکشید. خب اینجا الان نخ ما تاب داره. قلاب رو از داخل اولین حلقه نخ آزاد میکنیم. نخ رو به این صورت میگیریم که تابش گرفته بشه. حالا این 2 تا نخی که روی قلاب داریم رو با نخ اصلیمون یکیش میکنیم به این صورت. حالا میریم روی گل بعدی. اول 3 تا پای کوتاه میبافیم. 1 2 و این هم 3. اینجا رو دقت کنید، مثل گل قبلی ما از این رج قبل 2 تا پای کوتاه رها کرده بودیم دیگه. میایم روی پایه دوم این بافت رو از اینجا ما تکرار میکنیم. ببینید من به این صورت قلاب که روی نخ هست دیگه برمیگردم، میام روی این پایه اینجا قلاب رو وارد این پایه میکنم، از سمت پشت قلاب وارد بافت میشه دیگه. این نخ رو میکشم میارم به سمت روبرو یا سمت خودتون. این نخ رو میکشین آزاد میشه. اینجا ببینید نخ ما تاب داره. ما اگر بخوایم این رو ببافیم، خب این بافت ما قشنگ نمیشه، مثل این صاف نمیشه. خب پس چیکار میکنیم؟ قلاب رو از داخل اولین حلقه رد میکنیم، بافت رو به این صورت برمیگردونیم که درست بشه. دوباره قلاب رو وارد این حلقه میکنیم و 2 تا نخ رو با نخ اصلی یکی میکنیم. میبینید بافت به این صورت میشه. دوباره میریم روی گل بعدی. 3 تا پای بلند داشتیم، روی هر کدوم از اینا یکی یه دونه بافت پای کوتاه میبافیم و دقیق این بافت رو تکرار میکنیم. روی تمام گل ها ما به این صورت میبافیم. ببینید بافت ما به این صورت میشه. خب ما الان رسیدیم به اون 3 زنجیره شروع کار. گفتم اون 3 زنجیره مثل پای بلندی هستش که از این قسمت میبافیم. میایم روی 3 زنجیره، روی زنجیره سوم 1 2 3 که اینجا هست یه دونه بافت پای کوتاه میزنیم به این صورت. حالا میخوایم دوباره تکرار این رج رو ببافیم، یعنی این 3 تا پای بلند هایی که میبافتیم. حالا این رج به چه صورتیه؟ خب دوباره 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. کار رو برمیگردونیم. دقت کنید اینجا ما 3 تا پای بلند داشتیم از رج قبلی که روی پای بلند وسط دوباره 3 تا پای بلند کنار هم میبافیم. حالا برای اینکه اشتباه نکنیم که کدوم پایه وسط ما میشه، حالا دوستانی که مبتدی هستن شاید اشتباه بدونن که مثلا کدوم پایه میشه. ببینید الان پایه وسط من 1 نکنید 1 2 3 پایه وسط من اینجا هست. خب پس من کار رو برمیگردونم، یا اگر بخوام بشمارم پایه ها رو بر روش بافت بزنم دقیق نکنید میشه 1 2 3 روی پایه سوم. کار رو برمیگردونم از این سمت. ببینید ما از اینجا این 3 تا زنجیره که زدیم مربوط به این پایه هست دیگه. خب 1 اینو حساب نمی کنیم. 1 2 3 روی پایه سوم دوباره 3 تا پای بلند کنار هم می بافیم. 1 2 3. خب ببینید یعنی ما از اینجا که 3 تا زنجیره داشتیم از اینجا پایه رو بخواین حساب کنین 1 2 3 روی 4می بافت زدیم. علتش چیه؟ چون ما 3 تا پای بلند که داشتیم، خب یه دونه هم از این قسمت زنجیره‌ای داشتیم که روش پایه کوتاه زدیم. 3 تاش رو رها کردیم اومدیم روی 4می بافت زدیم. خب ما اولین گل رو بافتیم. حالا گل دوم رو برای اینکه بدونیم کدوم پایه میشه دوباره میشماریم، از اینجا پایه رو میشماریم. روی پایه 4 باید بافت بزنیم. ببینید 1
2 3 پایه چهارمم اینجا میشه که میشه دقیق روی پایه وسط. میبینید 1 2 3 تا پایه بلند داشتیم، دقیق الان شده روی پایه وسط. خب دوباره شروع میکنم، 3 تا پایه بلند کنار هم میزنم. 1 2 و 3. دوباره 1 2 3. 3 تا خونه رو رها میکنم، روی خونه چهارم بافتم رو تکرار میکنم. این رج به این صورت بافته میشه. حالا انتهای رج دوباره براتون توضیح میدم. خب ببینید من رسیدم به انتهای رج. انتهای رج باید با ابتدای رج کارمون قرینه در بیاد. خب به چه صورته؟ ما برای شروع کار 3 تا زنجیره زدیم، 2 تا خونه رو رها کردیم، روی پایه سوم مدل رو شروع کردیم. انتهای رج هم به همین صورت است. ما آخرین گل رو که بافتیم 2 تا پایه برامون باقی میمونه، همون 2 تا پایه هستش که رها میکنیم و روی پایه بلند دوباره یه دونه بافته پایه بلند رو میبافیم به این صورت. یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. حالا میخوایم این رج رو دوباره تکرار کنیم. خب میایم روی پایه بلند رو یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 3 تا پایه بلند کنار هم داشتیم، روی هر کدوم یکی یه دونه بافت پایه کوتاه. بعد این گل رو تکرار میکنیم، این قسمت از بافت رو. 1 2 3. ببینید ما از قسمت پایین 2 تا خونه رها کرده بودیم دیگه. میایم روی پایه دوم، یعنی اینجا قلاب رو وارد بافت میکنیم. ببینید لازم نیست که نخ رو دور قلاب بندازید، فقط قلاب رو وارد بافت کنید. حالا این نخ رو از سمت پشت کار بکشید، بیارید به سمت بالا. تاب نخ رو بگیرین، با نخ اصلی این 2 تا رو یکی کنین. میره سراغ گل بعدی، 3 تا پایه کوتاه و تکرار این گل. ببینید به آخرین انتهای رج که رسیدین 3 تا زنجیره است دیگه. 1 2 اینجا 3. روی زنجیره سوم یه دونه بافت پایه کوتاه. این میشه پترن قسمت درب کیفمون. خب یعنی تکرار همین 2 رجی هستش که آموزش دادم. حالا شما تا اندازه‌ای که دوست دارین میتونید این قسمت رو ببافین. یه نکته رو فقط بگم، حالا میتونید یه رج دیگه ببافین. خب یعنی این مدل رو کلا ببافین، بعد آخرین رجی که میبافین فقط اون 3 تا پایه بلند ها باشه، یعنی این قسمت از بافت رو دیگه نبافین. خب ببینید من قسمت درب کیف رو هم بافتم، چون جاکارتی هستش در حد 2 تا رج از این قسمت پترن و 1 رج هم فقط بافت پایه بلند طبق چیزی که بهتون گفتم کافیه. حالا اگر دوست دارین بلندتر بشه که دیگه دست خودتون هست دیگه، گفتم به چه صورتی کار رو بلندتر ببافین و بافت رو اضافه کنید. حالا ما باید دور تا دور بافتمون 1 رج بافت پایه کوتاه ببافیم. آخرین پایه‌ای که ما بافتیم یه دونه بافت پایه بلند از این قسمت بوده. یه زنجیره میزنیم. خب حالا کار رو به این طرف برمیگردونه و میبافیم دیگه، این طرف رو نمیبافیم. ببینید من اینجا روی این پایه بلندم از قسمت پایه بلندم دونه میگیرم و میبافم. این برای تمیزکاری کارمون هست که بافتمون تمیز بشه به این صورت. ببینید این پایه هایی که از این قسمت ها میگیریم و میبافین حواستون باشه که نه خیلی کم باشه پایه ها که باعث میشه کارتون جمع میشه، خودتون در حین بافت متوجه میشید، یا خیلی زیاد باشه که خب بافتتون گشاد میشه دیگه. پس به صورت معمولی از این قسمت ها دونه بگیرین و ببافین. ببینید چقدر کار تمیزتر میشه. خب ما این قسمت ها رو از اینجا دونه میگیریم، اینجا که دیگه بافت راحته دیگه. از این قسمت ها هم به صورت بافت پای کوتاه دونه میگیریم و میبافیم. این قسمت ها هم به همین صورت، اینجا رو هم به این صورت میبافیم تا اینجا ببینید چون ما بافت 3 زنجیره‌ای داشتیم و کار رو برمیگردوندیم یک کمی کارمون جمع شده. حالا من این قسمت ها رو کامل میبافم، به اینجا که رسیدم براتون توضیح میدم. اینجا میخوام یه نکته خیلی مهم بهتون بگم. قبل از اینکه این نکته رو بهتون بگم ممنون میشم که این پست رو لایک کنید. ببینید ما به این قسمت گوشه های کار که میرسیم، برای اینکه بافتمون زاویه دار بشه باید داخل پایه رو 2 بار بافت بزنیم، یعنی این قسمت های گوشه رو. من الان یه دونه بافت زدم، یکی دیگه هم دقیق کنار همین میبافم. این کار باعث میشه که گوشه های کار ما زاویه دار بشه و خب قطعا کیفمون هم تمیزتر و زیباتر میشه.
الان به این قسمت هم رسیدین. اینجا کنج کار ما هست. داخل این پایه رو دوبار بافت بزنیم. ببینید من الان رسیدم به این قسمت هایی که گفتم زنجیره‌ای زدیم و بافتمون یک مقدار جمع شده. اینجا رو هم ما بافت پایه کوتاه میزنیم. حالا ناخن قلاب رو به این صورت زیر پایه ببریم و ببافیم. و چون یک کمی بافت ما نسبت به بقیه جاها اینجا جمع شده، این قسمت از بافت رو خیلی نکشید. خب معمولی تر ببافید. حالا این کار باعث میشه که کل بافت پایه کوتاهی که دور تا دور کار داریم میزنیم دیگه همه در یک راستا قرار بگیرن. ببینید الان دوباره من رسیدم به این 3 تا زنجیره. قلابم رو میبرم زیر این 3 تا. یک، چون 3 تا زنجیره هست 3 تا بافت بزنید. 2 و این هم 3. اینجا یه دونه بافت پایه کوتاه از خود بافت بگیریم و بزنیم. اینجا رو هم به همین صورت، چون دیگه به صورت رفت و برگشتی بود بافت ما دیگه. دوباره رسیدیم به این 3 تا زنجیره. اینجا رو هم 3 تا بزنید. 1 2 3. چون کنج کار هست یه دونه دیگه بزنید که بشه 4 تا. و حالا از این طرف روی پای بلند ها رو یه دونه بافت پایه کوتاه ببافید. ببینید بافت به این صورت میشه. اینجا یک کمی هنوز بافت ما با اینجا یکی نشده. چارش چیه؟ ما باید این قسمت رو اتو بزنیم. زمانی که شما میخواید اتو بزنید یک کمی بافت رو ابتدا بکشید که بافت بازتر بشه، بعد اتو بزنید که با این قسمت تراز بشن و در یک راستا قرار بگیرن. این قسمت رو هم بافت پای کوتاه میزنید و اینجا نختون رو قطع میکنید. خب ببینید من دور تا دور پای کوتاه بافتم، اتو هم زدم و کارم تکمیل شده. حالا ما این قسمت هایی که به صورت بافت پای کوتاه بافته بودیم رو به این صورت باید برگردونیم روی هم. اینجا میشه قسمت جلوی کیف، اینجا میشه پشت کیف، اینجا هم میشه درب کیف. ما باید این دو قسمت اینجا و اینجا رو با بافت پای کوتاه وصل کنیم که کیفمون تکمیل بشه. ببینید شما این قسمت ها رو که تا میزنید، ببینید این قسمت لبه درب باید با این قسمت پایین در یک راستا قرار بگیره که خب کیفتون تمیز بشه و کج در نیاد. زمانی که شما این کارا رو انجام دادین، اول این دو قسمت پشت جلو رو روی هم قرار بدین و اتو بزنید، روی هم قرار میگیرن، فیکس میشن. بعد قسمت درب رو به این حالت برگردونید، اینجا رو هم اتو بزنید تا فرم و حالت کیف رو بتونید به این روش به دست بیارید. حالا برای وصل کردن این قسمت درب رو باز کنید. ببینید من یک رج از بافت پای کوتاه رو برای برگشت به این صورت که کار برمیگرده در نظر میگیرم. حالا میام از اینجا که قسمت جلوی کیف هست کارم رو وصل میکنم. قلاب رو زیر دو رشته نخ میبرم و دقیق از قسمت روبرو زیر دو رشته نخ از پشت کیف. حالا نخ رو جلوی قلابم گیر میدم و از زیر تمام این نخ ها ردش میکنم. اینجا یک پایه رو میبافم، نخ رو بکشیم که بافت سفت بشه. حالا یه رشته نخ از قسمت جلوی کیف نگاه کنید، هر دو رو بگیریم، هر دو رشته نخ رو بگیرید و دقیق از قسمت پشت این نخ اضافه شروع کار رو هم بیارین داخل بافتتون و ببافین به این صورت. حالا اینجا رو پای بست میزنیم. اولی پای کوتاه بود که نخ فیکس بشه، مابقی پایه ها پای بست. حتما هم دو رشته نخ رو بگیرید. میبینید ما دو رشته نخ از جلوی کیف و دو رشته نخ از پشت کیف داریم به این صورت. با بافت پای بست این قسمت ها رو وصل میکنید. حالا این نخ اضافه شروع کار چون با پای بست هست داخل بافت نمیاد، این رو بعدا میتونید لابلای بافت پنهانش کنید. دو طرف کار به این صورت به هم وصل میشن. خب ببینید بافت ما به این صورت میشه. ما کارتا رو به راحتی میتونیم داخلش قرار بدیم.
حالا برای اینکه درب کیفمون بسته بشه ما باید از مگنت استفاده کنیم. اگر مگنت دوختنی دارین که خب کار براتون راحت تر هست و به راحتی میتونین روی درب کیف بدوزینش. ولی اگر از این مگنت ها دارین نگاه کنید به این صورته. خب ما اگر بخوایم این رو روی کیف کار بذاریم، زمانی که این رو روی بافت قرار میدیم، پایه ها رو که وقتی برمیگردونیم ببینید از سمت بیرون مشخص میشه پایه ها. زمانی که بخوایم این بست ها رو هم بذاریم بافت مشخص میشه، روی بافت مشخص میشه. حالا برای اینکه این اتفاق نیفته ما میایم یک دایره میبافیم، مگنت رو روی بافت وصل میکنیم، بعد به کیفمون میدوزیم. برای این کار شما یه حلقه جادویی بزنید، نخ رو به این صورت دور دستتون بپیچید، قلاب رو از این زیر عبور بدین و شروع کنید داخل حلقتون رو با بافت پایه کوتاه پر کنید. خب ببینید من داخل حلقم رو با 8 پایه کوتاه پر کردم. بعد این نخ رو که بکشید حلقه کاملا بسته میشه. بعد آخرین پایه رو میایم به اولین پایه با پایه بسته اتصال بدیم، نخ رو قیچی کنید، حالا این نخ رو برگردونید به سمت پشت، از لابلای این بافت رد کنید و با نخ شروع کار به هم گره بزنید و کلا اضافه های نختون رو قیچی کنید. این دوتا رشته نخ رو به هم گره بزنید و اضافه رو قیچی کنید. خب حالا ما این مگنت رو به این صورت روی بافتمون قرار میدیم و پایه ها رو به سمت پشت برمیگردونیم به این صورت. حالا بست ها رو به این صورت قرار میدیم و حالا به کمک انبر دست این قسمت ها رو نکنید، این بست ها رو به سمت بالا و پایین یا چپ و راست بچرخونید که مگنت کاملا روی این قسمت فیکس بشه. ببینید کار ما به این صورت میشه. حالا ما میایم رو روی درب کیف قرار میدیم. ببینید ما از اینجا 5 تا گلبرگ داریم. روی گلبرگ سوم از این طرف به این صورت روی بافت قرار بدیم و دور تا دور رو با نخ نامرئی بدوزیم. بعد که تکمیل شد طرف دیگه مگنت رو به این صورت این رو باید برگردونید، طرف دیگر رو روی بدنه کیف مشخص کنید، مثلا به این صورت میشه. بعد از سمت داخل ببینید این بست ها رو روی این قسمت ها قرار میدین و پایه ها رو به سمت چپ و راست میچرخونید که فیکس بشه. خب این هم تکمیل شده این کیف ما هستش. امیدوارم که از آموزش لذت برده باشین. ممنونم ازتون که با من همراه بودین. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین، زنگوله رو هم فعال کنید چون قراره که آموزش های پاییزه رو براتون بذارم.